خانم بزرگ، هیچ جا داروتون رو پیدا نمی‌کنم. من همه جا رو گشتم. صبر کنی برم از شهناز خانم بپرسم بیام. ولش کن. لازم نکرده بری از شهناز خانمت بپرسی. اگه اون ذره درک میکرد من دارو لازمم، پس نمیذاش که اینطوری درد بکشم. و این پنجره چرا قفله؟ بازش کن. چشم. از این اتاق واسه من قبر درست میکنه. ای وای، خانم بزرگ، مگه این داروی شما نیست؟ آره، همین داروی منه. این خودشه. این همون دارویی که من به شهناز گفته بودم برای من بخره. اما اون این گوشه انداخته و رفته. اون خیلی خوب میدونه که من به ضرب همین دارو هست که میتونم سر پا بشم. اما اگه این دارو رو به وقتش نخورم، همه روز و شب از بدن درد زیاد نمیتونم نفس بکشم. اما هیچکی اصلا براش مهم نیست. چه میشه کرد خانم بزرگ؟ عروسای این زمونه همینطوری هستن. گفتم برادرزادهای خودم عروسم بشن که شاید اگه به مادر شوهرشون احترام نذارن، حداقل به عمه‌شون که احترام میذارن. عمه لباستون. در ضمن این چه حرفیه که میزنی؟ تازه اونم جلوی کی این حرفا رو میزنی؟ این که دنبال غیبته. چرا داری اینجا وقت میگذرونی؟ همه خونه رو گرد و خاک گرفته. خانم من اونجا رو تمیز کردم. اینجا اومدم دیدم خانم بزرگ درد دارن، پاهاشون رو ماساژ میدم. خدمت کردن به بزرگتر و ثواب داره. خودش که اصلا شعور نداره که باید به مادر شوهرش خدمت کنه و اونی هم که این کارو میکنه اونو هم من عشق میکنه. تو برو به کار خودت برس. عمه امروز تمام روز این پیش من میمونه و فقط کارای منو انجام میده. همین. آفرین دختر، خوب ماساژ بده. بذار رسول بیاد. خدایا صبر. این مصیبت تمومی نداره. اصلا نمیدونم چی کار کنم. باز چی شده؟ انشالله که خیره. همه مگه میذاره خیر باشه؟ عمه بیدار شد؟ مگه خوابیده بود؟ باز چی میگه؟ الان این صوفیا مستقیم میره پیش شهناز و دونه دونه حرفامو بهش میگه. خیلی با هم صمیمیان. یه کاری کن، برو حرفاشونو گوش کن که اینا پشت سر من چی میگن. همین الان میرم. ببین اونو نفهمم. چشم. من به جلیل میگم برگشتنی داروهای عمه رو بخره بیاره، وگرنه تا شب و شوب به پا میکنه. نه ولش کن. نمیدونم اصلا پولی داره یا نه. مشکل همینجاست. این دورو برم داروخونه نیست، وگرنه خودم میرفتم و میومدم. آره درست میگی، باید از شهر خارج بشی. داری چی کار میکنی؟ حرفامونو میشنوی ها؟ نه خانم بزرگ گفتم براشون شیر بیارم، اومدم دنبال اون. مگه جعبه شیر توی اتاق منه؟ دروغگوی احمق، گم شو. باشه. میبینی؟ این دختره که جاسوسه. نمیدونم باز چه قشقرقی را میرسه. خب بگو چی داشتن میگفتن؟ در مورد شما که چیزی نمیگفتن، داشتن برنامه میریختن یه جایی بیرون برن. درست شنیدی؟ راست شهناز خانم منو دید. خدا رو شگه بهونه آوردم و فوری اومدم بیرون. حتما پشت سر من حرف میزدن. من همه چی رو میدونم. واسه من زرنگ بازی در میاره. به هر حال یه روزی بالاخره مدرک رو پیدا میکنم دیگه. اون وقت ببین یه جوری به حسابش میرسم، یه کاری میکنم که هیچ وقت یادش نره. خوب کاری میکنید. اینجا مادر شوهرشون مریضه، اما اونا دارن برنامه خرید میریزن. بذار رسول بیاد. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.